خوش به حال چشمه ها و دشت ها، خوش به حال دانه ها و سبزه ها. خوش به حال قنچه های نیمه باز، خوش به حال دختر میخک که میخندد به ناز. خوش به حال جام لبریز از شراب، خوش به حال آفتاب. بهار که می آید دستان باد روی شکوفه می دهد. جوانه های تک درخت باغچه با نوازش نسیم جان می گیرند و انتهای زمستان این قصه سرد و سفید همیشه سبز خواهد بود. انجمن کلبه دوست با همکاری شهرداری شهر اطرافگیر ریش برنامه نوروزی بوی بهار را پیشکش حضورتان خواهد کرد. ما با موسیقی، تئاتر، بازی‌های محلی و ارائه غذاهای اصیل وطنی میزبان شما خواهیم بود. وعده دیدار 21 مارچ در سال دو کنویبیلیته الفاقی. پس نوروز امسال را با ما و تجلیل بنشینید. سال